درود دوستان عزیزم در کانال یوتیوب دازور ترینینگ. دازور علی هستم خدمتون عزیزان گلم. بحثای بسیار مهم امروز خدمتون هستیم. نکات کلیدی هست، خواهشاً بگیرید نکاتا عزیزان من و گام به گام انشالله جلو برید که دیگه نکاتی من گفتم دیگه دارم وارد جزئیات میشم. شاید این 50 پارتی که من تا الان گذاشتم خدمتون این ویدیوها را، شاید اینا یک آموزش کلی راجع به دازینگ بوده باشه. الان نکاتی هستن که شما با دقت بسیار بالا طلا، نقره، مفرق هرچی هست میکشید بیرون. من تکنیکی بهتون ارائه میدم در پارتایی بعدی که فقط طلا را چطور بزنید. دوستان اینا مونده عزیزان، گفتم گام به گام. ببینید دوستان، یه مبحثی که شما را به اشتباه میندازه، بعضی موقع یه سنگی میبینید با این علائم، مثلا سنگ تکیهگاه داره، تراش خورده، خیلی روش کار شده، زیبا هستش و همینطور که میبینید اطرافش کامل صیقلی. یا میریم جلوتر بعد دیگه یک سنگ دیگه هم بهتون نشونم. هر از طرف میبینی آماتور ذهنش فوری طرف رو میکشونه سمت اشیاء هندسی شکل. نه عزیزان من، جنس گاهگداری بغل سنگ هایی هستش که به صورت راف بسیار بد شکل و اصلا ناتراش، اصلا شاید نگاه به سنگ کنی فکر نکنی حتی یه میخ بغلش انداخته باشه، در صورتی بهترین اجناس اونجا هست. پس دوستان علاوه بر اینکه این سنگا را میبینید و لذت میبرید، نوع ساختارشون مثلا که میگه صندلی هستش، بالاش پایینش تراش هندسی داره، اینا نه. یا میریم جلوتر همینطور که دوستان با من ادامه بدین بیاین جلو. یا مثلا این سنگی که ما اینجا داریم عزیزان، این سنگ این لیزر تراشش داده، یعنی به حدی بغل این سنگ تراش خورده و تمیز هستش که هر ذهن ناآگاهی یا میکشونه سمت خودش. حالا دوستان من، کی فکر میکنه مثلا بغل این سنگ جنس باشه؟ شما اگر به همین دلیل میگم ذهنتون اجازه ندید شما رو به سمتی بکشونه. الان من 2 تا سنگ نزدیک به هم نشونتون دادم، فوق العاده تراش خورده، جالب. حالا به چه دلیلی اینطوری اشکالشون شده، حالا دست باستان دست طبیعته بماند. ولی این سنگ بغل یک سنگ رافه، به در نخوره، تراش نخوره، چی بگم اصلا درب و داغون، ولی بله جنس بغلش هست. دوستان یک موضوع بسیار مهمی هم که باید اینجا من حضورتون عرض کنم دوستان، چی هستش عزیزان من؟ شما حجم جنس و حجم جنس و نوع واکنش دستگاه 2 تا مقوله جدا از همه. شما وقتی جنستون بزرگ باشه دوستان، ببینین من دارم بحث آموزش هست، وقتی دستگاه اینجا قفل میکنه و میاد رو قفل سینه ادامه پیدا میکنه تا چندین متر، حالا شما مطمئن باشید با یک اجناس بسیار بزرگ، حالا یا ریخته شده یا یک جا مثل تابوتی چیزی طرف هستید که جنس های بسیار زیادی هستن از لحاظ عددی، مثلا 1000 تیکه، 10,000 تیکه، 500 تیکه، 100 تیکه، یا یه مثلا تابوتی که پر از اشیاء باستانی هستش. یا اینو دقت کنید، سرعت واکنش دستگاه را با این قاطی نکنید. نوع جنس هرچی ابعاد قفل بیشتر باشه، ببین این نکته کلیدی هستش، هر چقدر قفل دستگاه روی سینه شما بیشتر باشه حجم جنستون بیشتر هستش. ولی اینا نیای با اون مسئله قاطی کنید. شدت قدرت دستگاه فرق میکنه. شدت قدرت دستگاه وقتی به جنس باستان میزنه، چه 100 کیلو باشه، چه 24,000 قطعه باشه، چه 1 قطعه باشه، 2 قطعه باشه، دستگاه به خاطر آلودگی که از رو سطح ایجاد شده و از دل خاک ساطع شده انرژی داده بیرون، فرقی براش نداره. پس این 2 مسئله را رعایت کنید دوستان. یک، قفل شدن دستگاه روی سینه تا حدی که ول کنه
ابعاد جنس به شما میده که شما جنستون چقدر بزرگ هستش. مثلا من وقتی اینجا مثلا از ابتدای این سنگ تا انتهای این سنگ قفل سینه داشته باشم، مشخصه که یک حالا سفیدخونه به اصطلاح، یک به اصطلاح قدیم میگفتن سفیدخونه، یا مثلا یک به خدمت شما هستم یک خزانه بزرگی دفنه. ولی واکنش دستگاه رو این 1000 قطعه 10,000 قطعه با اون 2 قطعه باستان یکی هستش. این موضوع دوستان فراموش نکنید، قاطی کنید بگید فرق میکنه. 2 تا موضوع جدا از هم هستند. قفل سینه زیاد، نوع حجم جنس زیاده به شما داره میگه، ولی شدت برخورد آنتن خود اشیاء باستان رو داره برای شما تفکیک میکنه. و لوکیشن کار بزرگ با قفل سینه نشان دهنده حجم بالای اجناس ریخته شده یا پراکنده اونجا یا یک جا. ولی شدت دستگاه رو همین حجمی که از بغل این سنگ به مثلا طول 1 متر 2 متر 3 متر یک سنگ تراش خورده ما اینجا داریم، اگر یک خزانه اینجا دفن شده باشه، قفل سینه شما از اینجا شروع میشه تا پایان کار، هنوز کاوش نکرده شما مطمئن هستید که با یک جنس بسیار بزرگی طرف هستید. اما وقتی میزنید دستگاه رو، حالا چه 1000 قطعه باشه چه 2 قطعه باشه، اصلا فرض کن گنج شبرغانه که تو افغانستان در آوردن 24,000 قطعه بوده، با 2 قطعه هیچ فرقی نداره. شدت برخورد دستگاه یکسان هست، یعنی شدت برخورد دستگاه سرعتی هستش و شلاقی. دوستان این نکات رو فراموش نکنید. تو مکانهایی که دارید میزنید راحت کلا سرتون نره. مثلا من خودم الان به صورت مثلا این خب بس آموزشی هستش، همیشه یه آنتن سر پا، یه آنتن هم روی 2 زانو میزنید. این کلیدی از دنیای باستان. خیلی میخوام بگم دنیای دازینگ خیلی پیچیده است. این کوچکترین چیزش هست. شما یک سنگی که بغلتون هست مثلا میخوایم بزنید، خود سنگا یه آنتن میزنید، بغل سنگم مثلا یه آنتن میزنید، بعد بلند میشید سر پا ایستاده هم یه آنتن میزنید. پس همزمان هر مکان 2 جور آنتن زنی روش انجام بدید. عزیزان من این نکات کلیدی است. این نکاتی نیست که همینطوری به ذهن کسی خطور کنه. اینا عمری پاشون صرف شده، ساعت ها، ثانیه ها، سال ها، شب و روزهای سرد گرم زندگی تا این کار صرف شده، تا این تجربه های گرانبها و گران قیمت به دست اومده. ما الان در یک دره باستانی هستیم. این دره رو بهش میگن دره ده. یعنی الان اگه علم ما رو به چالش میکشه، ما دیوار از صخره بالایی سمت راست دره داریم تا بخوره به مثلا اگه دقت کنیم دیوار بالای سمت چپ. این 2 صخره رو با دیوار 2-3 متر عرض طولی چسبوندن به هم که راه گریز و چیز برای حمله چیزی نباشه. حالا اینجا دروازه داشته، بعدم دیوارا رو انشالله بتون نشونه. اینجا پر از مکانهای باستانی هستش. همین جایی که ما وایسادیم مجموعه از مقبره هایی هستن دوستان که پراکنده در زیر خروارها خاک دفنه. و یک موضوع بسیار مهمی هم که بتون در مناطق کوهستانی بگم، همیشه زیر این صخره های یک دستی که میبینید مقبره وجود داره. به چه دلیل؟ به دلیل اینکه رطوبت اونجا کم میگرفت، اونجا را برای مورد احترام قائل بودن، توی یه جایی دفنش میکردن که کمترین آسیب بهش برسه. پای اینا رو حتما دستگاه بزنید. پای تک سنگ های بزرگ بازم همچنین جاهایی گیر میاد. حالا اینجا با این دلیل میگم این جنس نداره، چون من با اجازهتون یه 2 تا حالا بعد توضیح بیشتر میدم، یه 2 تا قطعه من اینجا پیش اینجا دوردم. حالا شما تشریف بیارید ببینید. اصلا این سنگ هیچ گونه چیز خاصی نداره. یک سنگ
اصلا که یک ذره هم نمیشه روش حساب کرد. بسیار اصلا ترکیب بدی داره، ولی اون تراش خورده مثل عین لیزر تراشش دادن، در صورتی که جنس اینجا بود اونجا حتی یه سر سوزنی هم گیر نیامد. دوستان با ما باشید. دوستانی که حرفه‌این شاید کمتر مثلا بخوان با کابل کار کنن، ولی من خودم کار میکنم، نه اینکه بخوام چیز کنم، با اینکه حرفه‌ای هم بعضی موقع به خاطر دقت بسیار بالا از کابلم کار میکشم. شما کابل میتونید اگر دهنه مثلا شما اگر دهنه کارتون اندازه کابل بود، اینا مسائل توضیحی و بسیار مسائل کلیدی هستن که من دارم خدمتتون هستم. حالا پایه ها رو ما نزدیم. اگر شما منطقه‌ای که ابعادش کمه کابل تونستین درونش پهن کنین، اطراف کابل دور تا دورش میندازین و میزنید، چون سرعت مثلا تو کابل سرعت در حدی که بخوای محاسبه کنی بیشتر، اگه سرعت مثلا اینطور باشه وقتی کابل گیری میکنی سرعت یه ذره سرعتش میره بالا. مثلا چی بگم، حالا با چی میشه توضیحش داد، حالا یه توربو شارژی مثلا اینطوری حسابش کنید. ولی اگر کابل ابعاد شما بزرگتر بود، شما کابل را جابجا کنید. اگر 5 در 5 زد، شما کابلتون رو جابجا کنید و حین جابجایی بزنید تا بهترین نقطه رو بجورید. و یه موضوع دیگه، بعضی موقع هم بیرون از کابل بزنید، نیازی نیست. مثلا حالا شما یک دستگاه از کابل بیرون میزنید، سرعت مثلا محاسبه شد، سرعت برگشت مثلا اینطور بود، بعد که وارد کابلم شدی سرعت محاسبه میکنی میبینی سرعت بیشتره. جایی که سرعت بیشتر بود اونجا را شما شروع به فعالیت و حفاری میکنید. و دوستان زیر 1 متر در 1 متر در اعماق حق حفاری کمتر ندارید، یعنی دهانه کارتون باید 1.5 در 1.5 باشه که هم خطای محاسباتی در عمق بیاد پایین، هم راحت بتونید جابجا بشید. حداقل 2 نفر بتونن پایین جابجا بشن، نه اینکه یه نفر یه چاله بکنه. نه دوستان من، پس مسئله کابل، اگر بازم توضیح میدم، کابل موقعی سرعت کارتون رو میبره بالا که شما محدوده کار رو پیدا کردید و کابل گذاری میکنید. 4 جا، 3 جا، 2 جا، 5 جا کابل جابجا میکنید. بالاترین سرعتی که به شما داد، رفتید یه جا یه سرعت اینطوری به شما داد، اونجا دیگه مشخصه که شما باید استارت کارا دقیق بزنید. دوستان با ما باشید. عزیزان گلم، ببینید ما الان شما فرض کنید به 2 تا یه دونه، 3 دونه، 4 دونه یا یکی یا اصلا بیشتر جوقن دیواری خوردید. جوقنی که یعنی تو کف نباشه و تو صخره باشه. این موضوع خیلی موضوع مهمی هستش. این دوستان طبق تجربه بنده حقیر، همیشه اجناسی که درون یعنی جوقن ها نزدیک تو خود دیواره کار هستن، جنس در نزدیکیشون هست. جنس یا در 2 متری 4 متریشون جنس وجود داره. اینا تو ذهنتون داشته باشه، یعنی از 1 متر تا 4 متر جلوشون جنس وجود داره. این حالا نمیدونم چه تکنیک قدیم بوده که استفاده میکردن. حالا ما بر حسب این گفتیم اینا جوقنن. اینا جوقن نیستن دوستان. جوقن خودش شکلش حساب شده است، تراش خیلی هندسی داره، ولی اگر دیدید روی سنگی 2 تا 3 تا یا هر تعداد جوقن بود، مطمئن باشین رو به روش بین 1 متر تا 4 متر شما جنسی اونجا دارید. در عمق زیادم نیست، حد اکثر در عمق 1.5 متری است که بتونید انشالله درش این نکاتی که دیدی که دوستان من دارم میگم، یک به یک اینا را به ذهنتون بسپارید. چی کار میکنید؟ بغل دیوار جوقن مثلا اینجا بحث آموزش هست، یه دستگاه میزنید. اگه حالا گرفت که همینجاست، اگه رد کرد برعکس میشید. یعنی سیستم جوقن دیواری زدن اینطور، یکی بغل خود جوقن اول میزنید. حالا این مثلا میگیم رد کرد، حالا شما فرض کن گرفت. چون من الان اینجا دارم میزنم، ببین دوستان برگشت، چون این خورده به سنگ، اینم قطعا برمیاد، سنگ نبود. پس ما چی کار میکنیم؟ برمیگردیم رو به رو.
روبروی که بزنید حتما مثلا یه نقطه‌ای به شما میده. حالا چه تو 1 متری باشه چه تو 2 متری، حد اکثر تا تو 4 متری شما به اشیاء باستان در حد اکثر ده 1.5 متر میرسید. اینا عمقشون بالاست. دوستان دنبال عمقای زیاد نباشید. 90% اجناس اشیاء باستانی از 2 متر پایین تر هم نیستن. اینا بهتون قول میدم، با یعنی قدرت زیادم بهتون. من 10% از اشیاء در اعماق بیشتر از 3-4 اینا هستن. نه گنج کلماکره چطور بود؟ 10 ها گنج، یا همین جوبجی رام هرمز، چیز یادم رفت زیوی کردستان. همه را دقت کنید در اعماق کم. این که دنبال عمق نگرد عزیزم، خودت هم خسته نکن دوستان، نه ضرر مالی نه ضرر وقتی. با ما باشید عزیزان. این منطقه را که اگه دقت کنین مثلا یه مجموعی از سنگ‌های قلوه روی هم چیده است. چنین مکانایی را حتما تو ذهنتون باشه، رد نکنید بره. مگه چقدر کار داره؟ یه خوراک طلا اول، بعد نقره. اصلا اول طلا رو بزنید اگه دوست داشتید نقره رو بزنید. ببین من همین الان شکم رو همین تپه سنگی هستش، ابعادش هم مثلا 3x3 هستش. یه آنتن اینو در بر میگیره. ببین دوستان، به همین راحتی دیگه. من میدونم حالا یک تپه یه چیز سنگی کوچیکم بالاترش هست، ولی چون یه آنتن زدیم در یک راستا، اینم شامل حاله شد، یعنی اینم گرفت. یعنی ببینید الان دوستان حسب آموزش هستش، اینم چیزی نداره. حالا دوستان همینطور که جا به جا میشیم، 2 تا دیگه اینجا داریم. اینا رو به این دلیل هست که میگم دقت کنید، یعنی ریزبین باشید تو دل طبیعت، ریز باشید، کل جزئیات رو به خاطر بسپارید. دوستان اگه دقت کنید یکی دیگه ما اینجا داریم، یه ساختار هستش، یه ساختاری ما اینجا داریم مثل یه تپس که اینم دوباره یه دستگاه الان ما میزنیم. ببین اینا حسب آموزش هستش، یه روزانو راحت. ببین دوستان تمام، شک تو همه چیزت برطرف شد. و دوستان همینطور که بریم چندین اینجا هم یکی دیگه داریم که بزرگتر هستش، خیلی عجیبه. مثلا یه سازه است که روش سنگ‌های قلوه ریختن. کدوم دستگاه با این سرعت کار میکنه؟ شما یه دازینگی در کسری از بگم دقیقه میزنید، حالا ثانیه نه. ببین تمام، زدی راحتی. وقتی اینجا را زدی تا دل صخره بالایی را میگیره دیگه. حالا صخره بالاتر نمیگیره، ولی کف صخره پایینی جزء محدوده کار است که میگه چیزی اینجا نیست. پس جاهایی هم که چیزای سنگی، قلوهای سنگی رو هم انباشته شده، اینا رو هم فراموش نکنید دوستان. یه جا دیگه هم دوستان با ما باشید. عزیزان من، دیوار باستانی که صحبت کردیم طول 700-800 متر دره رو پوشش داده که کسی ورود پیدا نکنه. این آخرین حد به جای مانده از دیوار باستانی هستش که زیر خاکه. یعنی این 1 متر 1.5 متر طول دیوار هستش که سنگ ها کامل مشخصه. دیوار ادامه داره تا صخره بالایی و تا صخره، یعنی سمت چپ و راست دره رو به نوعی مسدود کرده. خب کسی که این همه علم و درایت داشته که تونست چنین دیوار عظیمی رو اینجا احداث کنه، ببین چه چیزاش هم با چه فرمولی پنهون میکرده. و تنها چیزی هم که شما را به این اشیاء باستانی برسونه، یه بار گفتم 1000 بار دیگه میگم، دستگاه دازینگ هستش و یک دازر حرفه‌ای. با ما باشید دوستان عزیزان همراه گلم. همینطور که مشاهده میفرمایید اینجا یک مقبره مستطیل شکل هستش که پاره از مقبره ها در عمق های بسیار زیاد خروارها خاک روشونه و عده از مقبره ها هم خدمتتون عرض کنم نشانه هایی دارن. و مهمترین چیزا چند تا غار روبرو داریم و یک غار بسیار بسیار بزرگ که الان زوم میکنیم به شما شاهدش هستیم.
یک غار بسیار باستانی هستش، طوری که شاید یه لشکر اونجا جا بشه و تندیس‌های سنگی و چندین خطای میخی و پهلوی ساسانی هم داریم که رو تخت‌های مقابل نوشته شدن. دوستان عزیز، اینجا که دوستان میرسید و میخواید دستگاه عزیزان من بزنید، کلا این منطقه باستانی است ولی منطقه مستطیل شکل هست. ببینین دوستان، اینا را فراموش نکنید، منطقه هستش مستطیل شکل. ابعادا حین دازینگ زدن به ذهنتون بسپارید عزیزان من، همینطور الکی وارد یک محدوده نشید. شما باید بدونید طریقه کارتون چطور هستش عزیزان من. یک موضوع مهمم که من براتون عرض میکنم الان دوستان، بیایم اینجا که ما دیگه آموزش رو کامل شروع کنیم. عزیزان من خدمتون عرض کنم، الکی اول کار، ابتدای کار ذهن درگیر پارازیت های ذهنی نکنید. حالا چه ذرات، چه نمیدونم حفره، چه قنات، چه تونل. ببین آمادگی رفتنتون همیشه با خوراک طلا باشه. جایی که میخواد قدم بذارید بگو آقا من طلا را گذاشتم تو دستم، با دازی میخوام شروع کنم. ذهن دنبال الکی مسائل انحرافی نبرید. مسئله دیگه که خیلی مهم هستش، اگر دیدید واکنش دستگاه، واکنش جفت آنتنه دازینگ ضعیف یا متوسط رو به ضعیف هستش، شما تو ذهنتون هر تصوری میکنید، حالا خوردید به اکسیدهای باستان فلزات، خوردید به هر چیز، خواهش میکنم، یا مثلا حفره خوردید یا چیزایی که تو ذهن، من اینا رو قبول ندارم. دازینگ وقتی برخورد کنه به دوستان عزیزم به مناطق باستانی پر از بار یا حداقل یک قطعه بار باستانی، دوستان الکی نیستش، واکنش دستگاه بسیار قدرتی هستش. شما اگر به جاهای ضعیف خوردید دوستان، خواهش میکنن تحت هیچ شرایطی دست به کاوش نزنید. حالا چانتنتون دوستان من، این بحث حالا آموزش هستش، این چه حالا مثلا دستگاهتون ضعیف بگیره چه مثلا متوسط رو به ضعیف، ما اینا تو کار ما نیست دوستان. ما باید دستگاهمون قوی بگیره. اگه در دستگاه شما در این حد دوستان من ببینید، اگه دستگاه شما ببین، ما الان داریم زوم میکنیم رو خود آنتنا که دوست فیلم مردمون زحمت میشه. اگه من الان بحث آموزه، اگه سرعت آنتناتون مثلا آروم بود، اگه سرعت آنتناتون در این حد بود دوستان، اینا رو کلن کنسل کنید. یعنی حتی یک کلنگم اونجا نزنید یا 1000 تومانی بی ارزش هم اونجا هزینه نکنید دوستان من. قدرت واکنش باید زیاد باشه تا شما را به اون چیزی که اون مطلبی که تو ذهنتون هست برسونید. دوستان وارد مبحث اصلیمون میشیم. مبحث مقبره های مستطیل شکل هستن که طول عرض مثلا شاید طول 300 متر، در عرض مثلا 60-70 متر 80 متر 100 متر باشه. از پای این گورده سنگ های صخره های سنگی بلند، اینا همه گوردخمه ها هستن تا همینجا که ما وایسادیم و تقریبا چند متری همین سنگ تراش خورده که باز هم میتونید سنگ تو ویو داشته باشید. این دوستان این ویو کاملی سنگ از روش کار شده ولی جنس نداره. دوستان میریم رو بحث کار که براتون رو کار توضیح بدم. دوستان این جایی که ما داریم الان کار میکنیم، این محدوده باستانی ما، از دوستان بردارمون خواهش میکنم دقت زیادی کنن. دوستان از طول این مقبره باستانی شمالی به جنوبی، ببین عرض میکنم شمالی به جنوبی، این خدمت دوستان عرض کنم این جنوب مقبره ها هستش، این شمال مقبره ها. دوستان عزیز خدمت دوستان عرض کنم، میایید چی کار میکنید در چنین مواقعی؟ میایید این جاها را تقسیم میکنید برای سهل الوصول بودن آنتن زدن، برای مسلط بودن به کار و برای اینکه چیزی از زیر دستتون رها نشه. شما میایید حالا فرض کنید این 100 متر هستش،
شما میتونید از فاصله دور، از فاصله مثلا 100 متری پایین یه آنتن بزنید، ولی دچار دردسر میشه. شما میایید از نزدیک اینو تقسیم بر 4 میکنید دوستان من. خود جنوب کارو تقسیم بر 4، مثلا اینو 25 یه 25 اینطور. ببین دوستان 1 2 3 4 هر فاصله 25 متر، 25 25 25 طولی هر 25 متری دوستان شما اقدام به زدن، ببین هر 25 متری شما اقدام به زدن یک دازینگی میکنید. 25 متر اول، 25 متر دوم، سوم، چهارم تقسیم میکنید، از بالا رو به پایین حرکت میکنید که اذیت نشید و میزنید. مبحث خیلی مهم و کلیدی هستش. اینا نکات آموزنده دوستان، نکات آموزنده کارن. این مطالبی که من توضیح میدم. حالا عرض کارم در نظر بگیرید. شما وقتی این 25 متر یه آنتن میزنید شامل کل کار تا انتها میشه. 25 متر دومم همینطور، 25 متر سوم و 25 متر چهارم. حالا میای ارزی چی کار میکنید؟ شما مقبره ها چون در هم تنیدن و حجم زیادی دوستان مقبره نزدیک به هم و فشرده داریم، این بحثش فرق میکنه. ما الان توی منطقه هستیم که شاید دوستان عزیز من بالای 200 تا قبر با اشکال مختلف باشه. حالا دوره ایلامی بگیر، دوره هخامنشی، سلوکی، اشکانی و ساسانی. ما کار به اسلام نداریم اصلا. ببین عزیزان من، این خودش محدوده بسیار بزرگی هست. شما باید طوری آنتن بزنید که چیزی از زیر دست دوستان رد نشه. پس نکته کلیدی اول این است که شما 25 متر 25 متر به 25 متر تو ذهنتون یا با متراژ یا با گام برداشتن، قدم برداشتن میزنید که روی 25 متر حدوداً قرار بگیرید. بعد میاین ارزی چه کار میکنید دوستان؟ ارزیا کمتر حساب میکنین چون طول محدوده کار کمتر هست. عرض کارا هر 15 متری حساب میکنید. عرض 15 متر. ببین 15 متر عرض کار، طول کار 25 متر. دوستان اینو فراموش نکنید. عرض کار 15 متر، طول کار 25 متر. یعنی شما وقتی این 4 جهت زدین رفتین جلو میمونه عرض کارم 15 متر به 15 متر همینطوری جدا جدا خدمت شما عرض کنم میزنید تا کارتون رو به انتها بره و چیزی هم از زیر آنتن ها رد نشه. ببین دوستان این نقشه کاری که من دارم بهتون ارائه میدم عزیزان من، اینا روشون کار شده، اینا جواب دادن. این سیستم کار طوری بوده که یعنی هر سوالی که ذهن شما را درگیر میکنه خواهش میکنم سوال کنید. حالا ما آدرس جدید، تلفن جدید اینا رو هم در اختیارتون میذاریم که در ارتباط مستقیم باشید. دوستان عزیزم، ما طبق فرمولهای کاریمون به نتایج 100% چه در زمینه آب، چه در زمینه کشف معدن، چه در زمینه خدمت عزیزان عرض کنم اشیاء باستان 100% ما موفق عمل کردیم. پس نکاتی که ما خدمتتون عرض میکنیم اینا را باید مو به مو شما دوستان عزیزم اجرا کنید. من خودم یک منطقه دوستان رفتم، موفق شدم با حالا پشتکار خودم عزیزان من و با قدرت این دازینگ عزیزان من موفق به کشف معدن سولفات استرانسیوم شدم. خودتون سرچ بفرمایید سولفات استرانسیوم یا سلستین از سنگ‌های قیمتی هستش و میتونید سرچ کنید ببینید چه کاربردی داره و شما با یک دازین به چه موفقیت‌هایی میتونید حتی برسید که قابل تصور نباشه. ما رفته بودیم برای یه منطقه باستانی برای اینکه چکش کنیم.
ولی زدم، من معدنی ها پیدا کردم که طولی و عرضی بسیار زیاده، عمق کار زیاده و یعنی حجم آورد چیز بارش بسیار زیاده. کیفیت خلوص سولفات استانسی معدن که کشن کردم الان در حال کارش هستیم 98 و نیم 99% هستش، یعنی کیفیت خلوص ها دوستان در جریان باشه. پس قدرت دازینگ یا دوستان عزیزان گلم کم نگیرید. ما الان شما فرض کنید دوستان من الان بلند میشم که آنتن برای شما بزنم. شما فرض کنید الان بنده روی 25 متر هم هیچ اشکالی نداره، بگیر منطقه جلویی. ببین من الان روی 25 متر مثلا اول کارم، من یه میزنم تمام، وقتی زدم دوبارم میزنم، یه بار روی زانو میزنم. دوستان عزیزم ببین سنس میکنید روی خاک محیط، حتی اگر دستتونم یک ذره از خاک محیطم به کف دستتون زدید دوستان هیچ اشکالی نداره. میاییم بالا، ببین دوستان من یکی ایستاده زدم، یکی روی زانو. خب من از نقطه‌ای که الان ایستادم 25 متر رو به صخره‌های بالایی متر میکنم. حالا اگر متر بود که بهتر، نبود با گام ها حساب میکنیم، میریم اونجا یکی دیگه میزنیم. تقسیم کاری عین یک جدول، عین تخت نرد، چی بگم، مثل چیز شطرنج، صفحه شطرنج. عزیزان اینو در جریان باشید. بعد حالا شما فرض کنید ما طول زدیم، الان میخوایم عرضا بزنیم. عرضم دوستان هر 15 متر یک آنتن نشسته، یک آنتن سر پا. اینا دوستان خواهش میکنم وقت داری میذاری، انرژی تا میذاری. دازینگ هم دستگاه های بازاری نیست که بری 1 میلیارد 2 میلیارد کفش 500 میلیون بدی یه دستگاه بگیری رو امواج صوتی 4 تا بوق به شما تحویل بده، رو سیستم شنوایی شما بخواید به چیزی برسید. نه عزیز دل من، دازینگ رو سیستم بیناییتون هست. خودتون با آنتن دارین مشاهده میکنین که آنتن مثل راداری که رو کشتی نصبه، رو ناوای جنگی نصبه و هر چیزی رو ردیابی میکنه به شما تحویل میده. شما با چشم خودتون میبینید کجا دارید میره، به چه هدفی نزدیک میشه، در چند متری هدف هستی، جنستون چیه. یعنی هم تفکیک میکنه، هم ابعادا میگه، هم نزدیک شدن شما به کار، هم دور شدن شما از کار که چقدر فاصله دوری قرار داره، چقدر فاصله نه. اینا رو همه پارت به پارت دوستان براتون میگم که یعنی چیزی از زیر دستون رد نشه. دوستان عزیز ما وقتی 15 متر حالا طول کار رو 25 متر زدیم، میایم رو 15 متر. دوستان من میام اینجا، ببین یک اینم دقت کنین خودش یک سنگ مقبره هستش. ما همین الان رو به خود این مقبره یک دستگاه بزنیم دوستان نیست، یکی هم نشسته میزنم. ببین دوستان چون منطقه کلن فشرده است. خب من عرضی کارم 15 متر میکنم، رو به شمال میرم و دستگاهمو میزنم. دوستان اینا نکات کلیدی بودن که خدمتتون عرض کردیم. حرفه‌ای دوستان عمل کنید. یه موضوع دیگه هم دوستان اینجا باید خدمتتون عرض کنم. دوستانی که میخوان با ما در ارتباط نزدیک و ما یک کانال ارتباطی بیشتر نداریم دوستان، ما تنها کانال ارتباطی ما هم دوستان اینجا نصبش میکنیم که دوستان عزیز ببینن. دازور پرو دوستان عزیزم، دازور پرو 0933 0911 399 تنها راه ارتباطی ما این رو این برگه است که حضورتون رو این وایت بورد نشون دادیم. 0933 0911 399 دازور پرو. دوستان عزیز این هم داشته باشید که انشالله هر سوالی و هر کاری هم با ما داشتید باز هم خدمت باشیم در هر زمینه و هر سوالی که راجع به کل سیستم دازینگ دارید. دوستان ما خوشحال میشیم، واقعا یک سری سوالاتی دوستان میپرسن که اصلا آدم لذت میبره. چه دوستان قدرتمندی، همه قدرتمندن، چه دوستان قدرتمندی تو گروه. حتی یه عکسی که از دوستان فرستاد که یه قطعه پیدا کرده بود، چقدر من خوشحال شدم که دوستان وقتی رعایت کنن، حالا حسب
ایشون تجربه قبلی داشته حسب آگاهی برداشت درست از ویدئوهای ما و اینا موفق شده بود. من بسیار خوشحال شدم، یعنی وقتی تو گروه دیدم، تو خود کامنت ها دیدم، جدا لذت بردم و چقدر خوشحال شدم. این دوستان نمیخواد میلیاردی هزینه کنی، چند صد میلیونی هزینه کنی، یه دازینگی بگیر، ذهنت آماده کن، بدنت آماده کن، به کار روزانت برس، به تمام ابعاد زندگیت سرک بکش، یک وقتی هم برای دازینگ زدن داشته باش. دوست عزیز من، دازینگ زدن بالاترین قدرتش سرعتشه و حجم محیطی که میگیره. شما الان یه محدوده اندازه یه 2 تا میدون چمن آزادی هر ورزشگاه آقا نقش جهان اصفهان بگیریم، شما با 2 تا آنتن نه با 4 تا آنتن میزنید. حالا شما بخواید کار کنید با هر سیستم دیگه 50 متر در 50 متر رو والا باید مثل جارو برقی که تو خونه میکشن ذره ذره بری جلو. من چند روز پیش خدمت یکی از دوستان بودم، یه دستگاهی داشت، حالا بگم اسمش چیه، لورنز بود، زیمنس بود، چی میدونم، اسم نیارم بهتره. آقا تا خواست برای دوستان پهنش کنه، دوستان ما فقط درگیر بودن منطقه رو پاک کنن، از میخ، از سنجاق، از یه تیکه سیم. نیم ساعت 2 ساعت معطل شدن برای نمیدونم مکان پاک. بابا این حرفا چی عزیز دل من؟ قدرت دازینگ عزیزان من، میگم بازم 1000 بار دیگه میگم، قدرت دازینگ روی مناطق باستانی هستش. به جز مناطق باستانی، به جز اهداف باستانی، دازینگ خودش همه چیزا رد میکنه، با شما سخن میگه، جلوی چشم شما قدرت مانورش رو نشون میده، میگه آقا چیزی هست، این قدرت منه که دارم میگم چیزی هست. اگر ضعیف بود، اگر متوسط رو به ضعیف بود، شما بدونید کوچکترین دستی به اون منطقه نزدید. اگر با قدرت شدید گرفتید، تمریناتون به موقع بود و تونستین به گام به گام این مراحلی که من خدمتتون عرض میکنم و منی که 30 سال از عمرمو گذاشتم به هر موفقیتی در این زمینه رسیدم، من این علمو به صورت 100% رایگان در اختیار دوستان، خدا شاید فکر نکنم کسی به اون اهورامزدا بیاد چیزی در اختیار کسی قرار بده داشته و علمشو. من چون علم دازینگ تو کشور ناشناخته بود و چون یه سری اراجیف و خزعبلات و یک مسائل انحرافی تو ذهن مردم میذاشتن، آقا این دستگاه اسمش چی، اون دستگاه اسمش چی، بابا تو یه دستگاه بیار برا من 100 متر تو 5 دقیقه بزن بهم بده، من وقت ندارم، من سر کار اومدم. اصلا شما فقط بنده خودم کارمند، بنده خودم یه مدتی کارمند یکی از ادارات مهمم بودم، خودم کارمند بانک بودم، حداقل باید نیم ساعت بیام بیرون هم تفریح کنم هم دستگاهمو بزنم. خب اگه دستگاه من قدرتی نداشته باشه دوستان عزیز، من یه محدوده 50 متر در 50 متر میزنم تمام. من دیدم نمیتونم دیگه، از اداره زدم بیرون، چندین سال است و الان دارم کارهای بیزینسی انجام میدم و در رأس کارامم در حرم کارم این دازینگ هستش و که یعنی نمیدونم، خدا شاهده بعضی موقع تو تنهایی فکر میکنم چقدر باید یه دازینگ قدرت داشته باشه که آدمو این همه سوق بده به جاها و اهداف بسیار مهم. پس دوستان، شما دستگاهی میخواید که اگر در شرایط هر نوع کاری باشید، حداقل اون قار رو خواستین بیاین برین یه سر بزنید، حالا من باب تفریح، من باب اون خدمت دوستان هستن، علاقه‌ای که به اشیاء باستان دارید، به معدن دارید، بتونید اون قار رو تو 5 دقیقه بزنید، به استراحتتون هم برسید. نه اینکه شما آقا دستگاه ورداری بیاری تا بخوای سوارش کنی، جفت و جورش کنی، اوکیش کنی، 2 ساعت از وقت تا بگیره. پس بنده خدا تو چقدر وقت داری که خواهی این کار انجام بدی؟ پس ما به این نتیجه میرسیم که دازینگ دوستان عزیز تمام مسائل رو قیچی میکنه، تمام هم تو وقت قیچی میکنه، هم زمان قیچی میکنه، هم دوستان گلم هم میتونید به همه کاراتون برسید، در کنارش اینم داشته باشید. در صورتی که بقیه مارک ها شاید شما بتونید برید روی یک نقطه، شما چطور میتونید توی به زمین، تو وسعت، تو کوهستانی، توی پهناوری یه نقطه داشته باشید که بخواید نقطه بزنید؟ عزیزان من نمیشه نقطه پیدا کرد. شما باید بتونید با دستگاه یک
وسعت زیاد یا دازینگ بزنید و بعد شروع کنید. دوستان یه مطلب دیگه هم که هست خدمتتون عرض کنم، اول گفتم بازم میگم. ببین دوستان، شدت این نکات را رعایت کنید. قفل سینه از اول تا آخر کار هرچی بیشتر باشه حجم جنس بیشتره و سرعت آنتن که زیاد باشه شما قطعاً به اهدافتون و هدفتون رسید، یعنی قطعاً زدین به دل باستان یا شیء مهمی در اون زیر. حالا چه 10 تیکه باشه گفتم اوایل ویدیو. دوستان عزیز فقط خواهش میکنم یک تمیزی دستگاه بسیار مهم هستش. پارچه سفید رنگ، همین پارچه تمیزی باشه که بتونید تمیز کنید. قبل از کارم هیچ کس حق ناره با دازینگتون دست بزنه. در نزدیکترین اینجا خود دو خوراک، اول طلا، دوم طلا، سوم طلا، چهارم نقره. دوستان عزیز این نکات را رعایت کنید. در پارت های بعدی نکاتی هست میگم که شاید غیر قابل تصور باشه عزیزان من، چون من میگم نکته ای هست که شما مثلا خیلی ساده است که چطوری قدرت ردیابی طلا را فقط ببرید بالا. ببین این تکنیکی است که شاید اختصاصی بنده حقیر باشه، ولی من خوشحالم که در اختیار شما عزیزان گلم قرار میدم. دوستان تا پارت بعدی مانا و پایدار باشید عزیزان و نکات را با دقت پیگیری کنید عزیزان من.